روزتون بخیر بینندگان عزیز. سرخط رویدادهاست منظورتون از استودیوی مرکزی رادیوی آزادی. امروز 24 می مقامات دانشگاهی کامسомольский لبی امور روسیه عملیات در خوابگاه و لطوکوب بیرحمانه دانشجویان تاجیک را شرح دادند. تاجیکستان در گزارش سالانه خانه آزادی در پایین‌ترین زینه جای و رژیم کاملا خودکامه نام گرفت. دادگاه روسیه حامی حقوق بهرام همرویف را 14 سال زندانی کرد و هشدار از آمدن سیل در منطقه های کوهی تاجیکستان. جزئیات این و خبرهای دیگر در ادامه برنامه. رئیس نظامی ولایت خرسون اوکراین الکساندر پراکودین روز چهارشنبه در کانال تلگرام نوشت که شب گذشته از آتش نیروهای روسیه 2 فرد ملکی کشته و 3 نفر دیگر جراحت برداشت. به قول نامبرده ناحیه بریاسلاو این استان هدف آتش توپخانه، تانک‌ها و هواپیماهای بی سرنشینی روسیه قرار گرفت. ستاد نیروهای مسلح اوکراین همچنان خبر داد که برخوردهای وزنین در جبهه بخموت، افدیفکا، مارینکا جریان دارد. فرماندهان اوکراینی گزارش می‌دهند که حمله‌های روسیه اساساً به سمت منطقه لیمان واقع در شمال شهر شرقی بخموت و شهر کروپیانسکی ولایت خارکیف راه اندازی شده است. تاجیکستان در گزارش سالانه خانه آزادی که روز 24 می نشر شد با ترکمنستان برابر و همراه آن در پایین‌ترین زینه حرکت به سمت مردم سالاری جای گرفت. اگر در گذشته بهای آن نسبتاً بهتر بود، امسال رژیم کاملا خودکامه نام گرفت. با گفته این سازمان بین المللی، حکومت تاجیکستان به 27% همه حالتهای تبعیدهای فرامیلی جهان دست یافت و سرکوب اعتراضگران در ولایت مختار کوهستان بدخشان در ماه می سال 2022 بدترین نمونه پایمالشوی حقوق انسان در تاجیکستان بوده است. هنوز معلوم نیست که مقامات در تاجیکستان به این گزارش چی نظر دارند، ولی در گذشته سرکوب اعتراضگران چون یک عملیات ضد تروریستی حمایت کرده بودند. در این باره در برنامه اخبار آزادی امروز یک گزارش مفصل داریم. برنامه 4 ساعت بعد تقدیم شما می شود. مقامات دانشگاهی کامسомольский لبی امور روسیه سبب لطوکوب دانشجویان از طرف نیروهای ویژه منطقه خبرسک را شرح دادند. مسئولین دانشگاه در جلسه در رابطه با این قضیه با دانشجویان تاجیک و رئیس تاجیکان کامسомольسк ملاقات کرده گفتند عملیات نظامیان در خوابگاه دانشجویان با بازداشت یک دانشجوی تاجیک ربط داشته است که گویا با انتقال پول به تروریستان گمان برمی شده است. بیش از 100 دانشجوی دانشجویان تاجیک دانشگاه کامسомольский لبی امور روسیه روز 19 می از سوی نیروهای ویژه منطقه خبرسک بیرحمانه لطوکوب و شکنجه شدند. با گفته دانشجویان دسته آمان همراه با کارمندان خدمات نیروهای فدرالی به خوابگاه دانشگاه آمده آنها را که برای رفتن به درس آمادگی می‌دیدند زدند. محصلین تاجیک میگفتند سبب این عمل را نمیدونند. یک دانشجو که به دلیل امنیتی نخواست معرفی شود گفت ماه پیش یک دانشجوی تاجیک این دانشگاه بازداشت شده بود و آنها نمیدونستند که دلیلش چی است. اما در جلسه امروز مسئولین دانشگاه گفتند این عملیات نیروهای ویژه به تحقیق همان حادثه ربط داشت. دانشجویان تاجیک ادعا دارند که آنها را نه تفتیش بلکه بیرحمانه شکنجه کردند. مقامات تاجیکستان در رابطه با این قضیه اظهاری نظر نکردند، اما محصل تاجیک گفت از سفارت به آنها زنگ زده گفتند حادثه را پیگیری دارند. دادگاه در روسیه بهرام همرویف حامی حقوق سازمان مموریال را 14 سال از آزادی محروم کرد. کانال مرکزی حامی حقوق انسان مموریال در پیامک رسانی تلگرام اطلاع داد که طبق قرار دادگاه همرویف 3 سال اول را در زندان پوشیده پس سر کرده جزای باقی مانده را در محبس دارای نظامش سخت ادا می‌کند. همرویف 24 فوریه سال 2022 در روسیه بازداشت شد. خدمات فدرالی امنیت روسیه یا FSB وی را در تأسیس سازمان تروریستی عیبدار کرد. در عیبنامه خدمات امنیتی روسیه آمده است که همرویف به افرادی در تروریسم عیبدار شونده کمک حقوقی رسانیده به دادگاه بین الخلقی حقوق انسان در استراسبورگ شکایت نوشته است. تیموفی شیروکوف وکیل مدافع همرویف عیبنامه را هزیان نامیده بود. بهرام همرویف زاده بخارای ازبکستان است که سال 1992 این کشور را ترک کرده است. دوام 25 سال اخیر او در روسیه از حقوق مهاجران، گریزه‌ها و مسلمانان حمایت می‌کرد.
روز 23 مای بدون شرح و تفسیر شرکت هوایی ازبکستان به حامی حقوق غلیم غیلیف امکان نداده است که از بیشکک به تاشکند پرواز کند. غیلیف به رادیوی آزادی گفت که میخواست به ازبکستان سفر کرده در بازبینی پرونده دهها فعال قره‌قلپاقی شرکت کند. بعد اعتراضهای بی سابقه ماه ایول سال گذشته دهها فعال جمهوری مختار قره‌قلپاقستان ازبکستان به مدت‌های گوناگون از آزادی محروم شدند. اعتراض بعد اعلان برنامه برهم زدن مقام مختاریت قره‌قلپاقستان آغاز یافته بود. در رفت تعقیب اعتراضها کمش 21 نفر به هلاکت رسیده بودند. و کمیته حالت‌های فوق‌العاده تاجیکستان از احتمال آمدن سیل در منطقه‌های کوهی و نزد کوهی خبر داده است. به اطلاع این نهاد روزهای 24 و 25 می بر اثر باران‌های شدید سطح آب در رودخانه‌های یخسو، قزلسو و دریاهایی که از قطار کوه‌های حصار جاری‌اند بالا می‌رود. از ساکنان کشور خواسته شده است که در این روزها نزد ساحل رودخانه‌ها نروند و هنگام حرکت در راه‌های کوهی و عقبه‌ها احتیاط کنند. آژانسی هواشناسی خبر داده بود که بعد هوای غبار در کشور روزهای 24-25 باران‌های کوتاه مدت در نظر است. و قرب رسمی اسعار در تاجیکستان امروز 24 می بانک ملی نرخ روبل روسی را رسا 136 سومانی تعیین کرده است. ارزش دلار 10 سومانی و 91 درم و یورو 11 سومانی و 76 درم مقرر شده است. نرخ اسعار خارجی در بانک‌های تجارتی کشور میتواند کمی فرق کند. برنامه را به پایان میبریم اما خداحافظی نمیکنیم. 4 ساعت بعد شما را با خبر و گزارش‌های نو و مهم در برنامه اخباری آزادی انتظار خواهیم بود. روزی خوش داشته باشید.